اللهم صل على محمد و آل محمد. علی علیه السلام که در هر جا میریم اسم او هست. پیش فقها وقتی میریم فقه علی، پیش زاهدها وقتی که میریم زهد علی، پیش صوفی ها وقتی که میریم اونها هم میگن تصوف علی، پیش ورزشکارها که میریم اونها میگن که علی و با اسم علی شروع میکنن. این علی همه چیز است، یعنی در همه ابعاد انسانیت درجه یک است و لحاظا هر طایفه‌ای خودشون را به او نزدیک میکنن و خاصیت هر طبقه را هم دارد. خاصیت قدرت ورزشکارها را به طور بافی دارد. میگن که حضرت بازوی ایشون تا اینجا مثل اینکه آهن است و قدرت هایی هم که در شمشیر زنی به کار می برده است که ضربت های علی را میگن که یکی از این ور که می زده دوتا می کرده، از این ور هم که می زده دوتا. یک دفعه اگر به فرق می زد دو نیم می کرد، اگر اینطور هم می زد دو نیم می کرد که ضربات علی فرد. این علی همه چیز است و همه چیز ماست و ما همه باید تابع او باشیم. در عبادت فوق همه عبادت کنندگان هست، در زهد فوق همه زاهد ها هست، در جنگ فوق همه جنگجویان هست، در قدرت فوق همه قدرتمندان هست و این یک عجوبه است که جمع ما بین